خوشا وقت شوریدگان غمش، اگر زخم بینند و گر مرهمش. گدایانی از پادشاهی نفور، به امیدش اندر گدایی صبور. دمادم شراب الم درکشند، وگر تلخ بینند دم درکشند. بلای خمار است در عیش مل، سلحدار خار است با شاه گل. نه تلخ است صبری که بر یاد اوست، که تلخی شکر باشد از دست دوست. ملامت کشانند مستان یار، سبکتر برد اشتر مست بار. اسیرش نخواهد رهایی ز بند، شکارش نجوید خلاص از کمند. سلاطین عزلت گدایان حی، منازل شناسان گم کرده پی. به سر وقتشان خلق ره کی برند، که چون آب حیوان به ظلمت درند. چو بیت المقدس درون پرقباب، رها کرده دیوار بیرون خراب. چو پروانه آتش به خود در زنند، نه چون کرم پیله به خود برتنند. دلارام در بر دلارام جوی، لب از تشنگی خشک بر طرف جوی. نگویم که بر آب قادر نیند، که بر شاطی نیل مستسقیند. تو را عشق همچون خودی ز آب و گل، رباید همی صبر و آرام دل. به بیداریش فتنه بر خد و خال، به خواب اندرش پای بند و خیال. به صدقش چنان سر نهی در قدم، که بینی جهان با وجودش عدم. چو در چشم شاهد نیاید زرت، زر و خاک یکسان نماید برت. دگر با کست بر نیاید نفس، که با او نماند دگر جای کس. تو گویی به چشم اندرش منزل است، وگر دیده بر هم نهی در دل است. نه اندیشه از کس که رسوا شوی، نه قوت که یک دم شکیبا شوی. گرت جان بخواهد به لب بر نهی، ورت تیغ بر سر نهد سر نهی. چو عشقی که بنیاد آن بر هواست، چنین فتنه انگیز و فرمان رواست. عجب داری از سالکان طریق، که باشند در بحر معنی غریق. به سودای جانان به جان مشتغل، به ذکر حبیب از جهان مشتغل. به یاد حق از خلق بگریخته، چنان مست ساقی که می ریخته. نشاید به دارو دوا کردشان، که کس مطلع نیست بر دردشان. الست از ازل همچنانشان به گوش، به فریاد قالوا بلی در خروش. گروهی عملدار عزلت نشین، قدمهای خاکی دم آتشین. به یک نعره کوهی ز جا برکنند، به یک ناله شهری به هم برزنند. چو بادند پنهان و چالاک پوی، چو سنگند خاموش و تسبیح گوی. سحرها بگریند چندان که آب، فرو شوید از دیدشان کحل خواب.
فرس کشته از بس که شب راندند، سحرگه خروشان که واماندند. شب و روز در بحر سودا و سوز، ندانند ز آشفتگی شب ز روز. چنان فتنه بر حسن صورت نگار، که با حسن صورت ندارند کار. ندادند صاحب دلان دل به پوست، وگر ابلهی داد بی مغز مست. می صرف وحدت کسی نوش کرد، که دنیا و عقبی فراموش کرد.